ببین اینجوری که روزداری نمیشه، شما میخوای توی افطار همه چی رو تلافی بکنی، چند ساعت مثلا پرهیزاتی رو که انجام دادی یا مثلا غذا نخوردی و نوشیدنی استفاده نکردی، اینی که همه رو با هم قاطی بکنی تو افطاری و فشار بیاری به خودت، اصلا روزداری نیست. هیچ نتیجه، یعنی از بعد پزشکیش نمیگیری، حالا دیگه معنویتش رو با کس دیگه ای باید حساب بکنی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. تدابیر روزداری داریم، نزدیک میشیم به ایام ماه مبارک رمضان. کلن روزداری یا هر نوع پرهیز کردنی اصلا یه مقداری سخت هست. مثلا میمونه که یه پزشک به شما برای مدت مثلا تقریبا طولانی منع مصرف یه سری غذاها رو بده، چیزایی که شما مدت هاست بر اساس دلخواه خودتون دارید استفاده میکنید، حالا یه دفعه ازتون پرهیز میشه، ازتون گرفته میشه. این طبیعتا سخته. یکی از فواید روزداری علاوه بر تمرین برای معنویات و به دست آوردن روح قوی تر، در حقیقت روزداری و این پرهیزات باعث میشه که شما غذاهایی رو که در طول 11 ماه استفاده کردید، چیزهایی که دلتون میخواسته خوردید و اینها مواد زائد که توی بدن انباشته شدن، با این پرهیزات توی روزداری اینا همه از بین میره. این اولین اصل مهم پزشکی و اثر روزداری روی بدنه. توی روزداری اتفاقی که میفته، چون خشکی بدن زیاد میشه، حرارت معده زیاد میشه و مقدار مایعاتی که ما مصرف میکردیم کم میشه در طول روز، بدن امکان داره دچار خشکی و یبوست بشه و به خاطر همین باید افطار و سحری رو خیلی دقیق رعایت بکنیم. یه مشکلی که وجود داره الان اینه که وقتی موقع افطار میشه، بعضی متاسفانه با آب سرد این کار انجام میدن که رفع تشنگی براشون بشه، خصوصا که دیگه فصل گرما هم داره شروع میشه. بنابراین مهمه که شما به چه طریقی از منظر پزشکی افطار رو شروع میکنید و چه زمانی سحری و چه چیزهایی دارید استفاده میکنید. ببین، اگر که موقع افطار آب سرد استفاده بکنی، یا هندوانه یا میوه هایی که طبع خنکی دارن، قطعا به بدنت صدمه میخوره. چون عرض کردم، گفتم که حتما معده گرم میشه، گرمای محیطی تابستانی یا بهاری هم افزایش پیدا میکنه و این باعث میشه که به شدت به سیستم گوارشی و بدنتون آسیب برسونه. مثل یه ظرفی که ظرف شیشه‌ای که حسابی داغ شده، بعد یه دفعه روش آب سرد بریزی، ترک میخوره و از بین میره، استقامتشو از دست میده. بنابراین حتما با یه لیوان آب جوش یا خرما، یه کاسه خیلی کوچیک، یه پیاله کوچیک، ظرف مثلا فرنی یا سوپ یا شله زرد چیزی افطار میکنید و تا نیم ساعت هیچ چیز دیگه ای نمیخورید و بعد از اون فقط حق دارید یه وعده بخورید. معمولا سفره ها یه جوریه که هندونه میخورن، مثلا میوه میخورن، چای شیرین، نون پنیر، سبزی و اینا میخورن، بعد فرنی میخورن، نمیدونم شله زرد میخورن، سوپ میخورن، آش میخورن، بعد تازه دوباره یه ساعت بعد یه پلو خورشت هم روش میخورن. این کاملا غلطه و اصلا به این سبک افطار نکنید. پس یادت باشه روزه میگیری که کمتر غذا استفاده بکنی، نه اینکه سر افطاری بخوای تلافی بکنی. ترجیحاً از مواد غذایی که باعث اسیدی شدن معده میشه اصلا استفاده نکنید. یکی از اشتباهات رایج روزه‌دارای محترم اینه که صفای طولانی برای دریافت حلیم و آش رشته تشکیل میشه و این بسیار بسیار برای معده مضره. یه چیزی که خیلی رایجه و اشتباهه اینه که زمان افطاری حلیم و آش رشته استفاده میکنید. خیلی این کار غلطیه، اسیدیته معده رو میاره بالا و سنگینه برای هضم معده و معده رو دچار مشکل میکنه. اصلا از این وعده غذایی آش و مخصوصا آش رشته و حلیم توی وعده افطارتون استفاده نکنید. خیلی سادهش اینه، یه لیوان آب جوش یا کمی خرما، نیم ساعت 40 دقیقه هیچ چی میل نمی کنید و بعد یه وعده غذایی که میتونه یه پیاله شله زرد باشه یا فرنی یا آش بدون رشته که مشتقات آرد سفید در حقیقت نباید باشه، و یا مثلا پلو خورشت میخورید یا یه نون پنیر چای شیرین ساده. اینا میشه بعد یه کدوم از اینا میشه وعده افطاری. دیگه هندونه بخورم، ترشی بخورم، نمیدونم نوشابه دلستر رو، این همه رو قاطی برقاطی خوردن به شدت مضر و اصلا معنی پیدا نمیکنه اون مفهوم واقعی روزه داری از بعد پزشکیش.